اونچه که در سالهای اخیر اتفاق افتاده، مزد با همه مصیبت هایی که برای کارگرها داره گوشه کوچک مشکلی شده به نام امنیت شغلی. امنیت شغلی یعنی چی؟ یعنی من نمیدانم فردا هستم، 1 ساعت بعد هستم، 1 سال بعد هستم، 6 ماه. سقف امنیت شغلی من برای اونهایی که خیلی احساس امنیت میکنن 1 ساله، چون قرارداد بالا 1 سال منعقد نمیکنن. هر کسی، هر کارفرمایی احساس کنه که کارگرش خطر آفرینه، شروع میکنه قرارداد 1 ساله رو 9 ماهه کردن، 6 ماهه کردن، 3 ماهه کردن، ماهی کردن، حتی 15 روزه نوشتن. و این یعنی اینکه مرتب ناامنی شغلی داره تکثیر میشه. به جای کاهش خطر ناامنی شغلی هر لحظه ذهن و روح کارگر رو میسایه. مثل سوهانی است به روزگار روح او که باعث کجخلقی، بدخلقی و حتی روی آوردن مشتی متاسفانه به سمت مواد افیونی و سیگار و دود و نشستن در همین کافه قلیون هایی که درست کردن این طرف اون طرف و قلیان رو به مسافرت بردن و به عنوان کالای عرض کنم زینت بخش هر ساک و ماشینی شدن. اینها همه از کجا در میاد؟ از ناامنی در میاد، از این مفهوم که من احساس امنیت نمی کنم، دنبال پناهگاه های کاذب می گردم. اون که نمی توانه خودش رو در مقابل این هیجانات حفظ کنه، تمایلش به خدا زیاد نیست، پناه میبره به چیزهای بی‌ارزشی از این دست. بنابراین ناامنی شغلی مهمترین مشکل ما و مصیبت ماست. امروز قرارداد موقت کار، مشاغل پیمانی، با اینکه ما 20 نوبت در مجلس تقریبا طرح بردیم و عناوین مختلف، خیلی توفیق کمی پیدا کردیم در تصویب کردن، از مجلس نتونستیم این ورتر بیاییم. اگر چیزایی رو مصوب کردیم خیلی غیر مستقیم، شاید 2 چندان نسبت به اونهایی که از ناامنی شغلی رنج میبرن، اونهایی که ناامنی میآفرینن از طرحهای ما سود بردند و نفع بردند و ناامنی رو افزودن. ما گفتیم که 10 سال سابقه داره، او رو بهش امنیت بدیم. 5 سال، 2 سال، از هر کجا شروع کردیم نتوانستیم در یک مداری توافق بکنیم. ما یکی از آرزوهامون این شده که یک روز بتوانیم در مجلس این موضوع رو برای همیشه حل کنیم. اگرچه قانون در این مورد حرف زده، کارگرها اقتصادشون، زندگیشون لنگ همه حداقل بگیر میشن با ناامنی شغلی. ما فقط فکر میکنیم چجوری مدیریت کنه، فکر نمیکنیم چرا قدرت خرید اینقدر کاهش پیدا کرده، چرا بسیاری از همین کسایی که صاحب صنعتن نمیتونن کالاشونو بفروشن، به خاطر اینکه کارگر قدرت کافی نداره. چرا قدرت کافی نداره؟ چون ناامن تو محیطش، نمیتونه سر مزدش چانه بزنه. ما تو قانون برنامه 5 حق اعتراض داریم و حق اعتراضش نمیتونه استفاده کنه، جرأت اعتراض نداره. بهتره بگم